تا به حال شده از خواب بیدار بشی و احساس کنی که توی زندگی تکراری گیر کردی؟ صبح بلند میشی و گوشیتو چک میکنی، روز تو با عجله میگذرونی، احساس خستگی میکنی، به رخت خواب میری، دوباره همه چیز رو از اول انجام میدی. روزا به هفته ها و هفته ها به ماه ها تبدیل میشن و تو عمق درونت میپرسی من واقعا دارم زندگی میکنم یا فقط هستم؟ حقیقت اینه که عادت‌هات آینده‌تو تعیین میکنن. کارهای کوچیکی که روزانه انجام میدی یا تو رو تو همون حالت قبلی نگه میدارن یا با آرومی یه زندگی رو میسازن که همیشه خوابش رو دیدی. پس تو این ویدیو ما در مورد ترفندهای تصادفی خودیاری صحبت نمی‌کنیم. 10 تا عادتی رو به اشتراک میذارم که واقعا زندگی ها رو تغییر میده. عادت‌هایی که توسط روانشناسی، علم و تجربیات افراد واقعی پشتیبانی میشن و در انتها یه عادتی رو بهت نشون میدم که تقریبا هیچ کس در موردش صحبت نمیکنه، اما همون چیزی هست که همه چیز رو تغییر میده. پس بیاید شروع کنیم. عادت شماره 1، مراسم وضوح صبحگاهی. بیشتر مردم بیدار میشن و بلافاصله گوشی خودشون رو برمیدارن. مشکل کجاست؟ مشکل این هستش که روز خودت رو توی حالت واکنشی شروع میکنی. غرق در پیام‌ها، اخبار و حواس پرتی‌ها. به جای اون 10 دقیقه اول بعد از بیدار شدن رو فقط با خودت بگذرون. بدون گوشی، بدون اعلان‌ها. یه لیوان آب بنوش، جایی ساکت بشی. از خودت یه سوال بپرس. امروز چه چیزی واقعاً برای من مهمه؟ این مراسم ساده مغز تو رو بازسازی میکنه. تو دیگه اجازه نمیدی دنیا حال هوات رو کنترل کنه. در عوض کنترل روزت رو به دست میگیری. عادت شماره 2، قانون حرکت 2 دقیقه‌ای. تو نیاز به دویدن ماراتون برای سالم بودن نداری، اما بدن تو برای حرکت طراحی شده. قانون اینجاست: هر زمان احساس تنبلی یا گیر کردن کردی، فقط بدن خودت رو برای 2 دقیقه حرکت بده. کشش بده، شنا برو، دور اتاقت راه برو. چرا؟ چون حرکت احساس ایجاد میکنه. سخت‌ترین بخش هر تمرینی شروع کردنشه و این عادت مغز تو رو فریب میده تا شروع کنه. بیشتر اوقات 2 دقیقه به 20 دقیقه تبدیل میشه. عادت شماره 3، تمرکز روی یک کار. ما تو نسل چند وظیفه‌ای زندگی میکنیم، اما چند وظیفه‌ای تو رو مولد نمیکنه، تو رو حواس پرت میکنه. هر روز یک کار مهم رو انتخاب کن و اون رو با تمرکز کامل برای 1 ساعت انجام بده. بدون گوشی، بدون تب‌های باز، بدون سر و صدای پس زمینه. روانشناسان به این کار عمیق میگن 1 ساعت متمرکز ارزشمندتر از 5 ساعت پراکنده است. این عادت تو طول هفته ها اثر مرکب داره. میبینی که کارها، درسها و حتی خلاقیتت منفجر میشن. عادت شماره 4، غروب دیجیتال. مغز تو برای تحمل صفحات تا ساعت 2 شب ساخته نشده. به همین دلیله که احساس خستگی، اضطراب و بیقراری میکنی. این یه عادت قدرتمنده. یه غروب دیجیتال تعیین کن. یه زمان ثابت تو شب، شاید مثلا ساعت 9:30 شب، که در اون صفحه ها، گوشی، لپتاپ، تلویزیون رو کنار بذاری. از اون 1 ساعت آخر برای خوندن کتاب، نوشتن خاطرات، صحبت با خانواده و برنامه‌ریزی برای فردا استفاده کن. عادت شماره 5، بازسازی هفتگی جمعه ها. بیشتر مردم بدون جهت تو هفته ها سرگردونن. به جای اون هفته 1 بار 30 دقیقه وقت برای یه بازسازی بذار. به هفته گذشته نگاه کن. چی خوب پیش رفت، چی خوب پیش نرفت. 3 تا اولویت برتر خودت رو برای هفته آینده برنامه‌ریزی کن. فضا تو یه کمی تمیز کن و این عادت به مغزت یه شروع تازه میده. تو دیگه روی اتوپایلوت کار نمی‌کنی، بلکه با قصد و نیت زندگی رو شروع می‌کنی. عادت شماره 6، قانون انرژی اجتماعی 5:1. این یه حقیقته که اغلب نمیشنوی. اطرافیان ما عادتهای ما رو شکل میدن. به ازای هر 1 نفر انرژی خواه یا منفی که با اون تعامل داری، اون رو حداقل با 5 تا تعامل مثبت و الهام بخش متعادل کن. این میتونه به معنی گوش دادن یه پادکست انرژی بخش، تماس با یه دوستی که از تو حمایت میکنه یا پیوستن به یه جامعه آنلاین که به تو انگیزه میده باشه. محیط تو قوی‌تر از اراده توئه، پس اون رو عاقلانه طراحی کن. عادت شماره 7، لنگرهای قدردانی. ما فکر میکنیم خوشحالی وقتی میاد که بیشتر
بیشتر به دست میاریم. اما تحقیقات نشون میده که برعکسه. خوشحالی باعث میشه بیشتر به دست بیاری. عادت اینجاست. هر شب 3 تا چیز کوچیکی که بابت اونها سپاسگزار هستی رو یادداشت کن. نه چیزای بزرگ مثل شغل یا خونه، بلکه مثلا قهوه‌ای که امروز صبح ازش لذت بردم، پیاده روی 10 دقیقه‌ای با هوای تازه. قدردانی مغز تو رو بازسازی میکنه تا روی خوبی‌ها به جای کمبودها تمرکز کنه و همین تغییر به تنهایی دید تو رو نسبت به زندگی تغییر میده. عادت شماره 8: روزی 20 دقیقه یادگیری. به این فکر کن اگه فقط روزی 20 دقیقه رو به یادگیری اختصاص بدی، این تو سال بیشتر از 120 ساعت میشه که برای تسلط توی یک مهارت جدید کافیه. میتونه خوندن کتاب، گذروندن یه دوره آنلاین، تماشای یک سخنرانی به جای ویدیوهای تصادفی یوتیوب باشه. این عادت مربوط به یادگیری سریع نیست، مربوط به یادگیری مستمره. چون وقتی یادگیری رو متوقف کنی، رشد رو متوقف کردی. عادت شماره 9: صبح‌های ساکت، شب‌های ساکت. سر و صدا همه جا هست. پادکست‌ها، موسیقی‌ها، اعلان‌ها، اما مغز تو نیاز به سکوت داره. سعی کن صبح‌ها و شب‌هات رو با 10 دقیقه سکوت شروع و پایان بدی. فقط بنشین، نفس بکش و بذار افکارت آروم بگیرن. در ابتدا یک کمی ناراحت کننده است، اما با گذشت زمان سکوت به ابرقدرت تو تبدیل میشه و فضایی رو ایجاد میکنه که وضوح و ایده ها تو اون متولد میشن. عادت شماره 10: قبل از اینکه آماده باشی اقدام کن. کمالگرایی آرزوهات رو میکشه. بیشتر مردم منتظر زمان کامل میمونن، مثل یه برنامه کامل، مهارت‌های کامل، لحظه‌های کامل. اما حقیقت اینجاست: تو هرگز آماده نخواهی بود. قبل از اینکه آماده باشی شروع کن. ایمیل رو بفرست، ویدیو رو پست کن، پروژه رو راه اندازی کن. اقدام اعتماد به نفس ایجاد میکنه، نه برعکس. و در انتها چشمانداز بستر مرگ. هفته 1 بار از خودت بپرس: اگه 80 ساله بودم و به گذشته نگاه میکردم، آیا این چیزی که الان استرسش رو دارم واقعا مهم بود؟ این عادت بلافاصله سر و صدا، استرس و مقایسه رو از بین میبره. این به تو یادآوری میکنه که در راستای اون چیزی که واقعا مهم هست زندگی کنی. چون تو پایان این در مورد پول، مقام یا فالوورا نیست، در مورد لحظاتی هست که خلق کردی، افرادی که دوست داشتی و شخصیتی هست که شدی.